یه بزرگی دارن قد بلند چشزاق موبوره، این هم که به این مرتی که رو میخوره، لیدر این جریان. حالا واقعا سفیانی فرد یا جریانه؟ بریم بررسی. اسمش چیه؟ عثمان بن عنبسه. عنبسه اسم تو عربی ما داریم؟ یه دونه عنبسه برای من گیر بدونی بچهش کیه؟ عنبسه کجا؟ عنبسه اصلا یعنی چی؟ عثمان یعنی چی معنی عثمان؟ یعنی کبوتر. بازم گفتم کبوتری که فرزند عنبسه است. عنبسه یعنی چی؟ عنبسه شیره در حال قیام و حمله رو میگن. قصوره یه جور شیره، لیس یه جور شیره، اسد یه جور شیره. عربا اینجوری هن دیگه، هر چیز 20 اسم داره. حالا من جریانی بخوام نگاه کنم، مثلا میگم که یک جریانی است. کبوتر نماد چیه؟ بلند، صلح، ظاهرش صلح، باطنش میگه یا اینو رو میکنن. پس یه طرح صلحیه که ظاهرش باطنش برای کشتن شماست. رومی ها هم پشتشن، غربی ها هم پشتشن. به همین طرح صلح ابراهیم میخوره. چه اسلامی رو تایید کردن؟ اسلام ابو سفیان سوریه. چیو پس میزنن؟ تشیع، فرزندان امیرالمومنین به سرعت بر شامات حاکم میشن. شد به سرعت سوریه و لبنان سقوط کرد. بعدش میاد سراغ عراق، ببینیم میاد یا نمیاد. یه بزرگی دارن قد بلند چشزاق موبوره، این هم که به این مرتی رو میخوره، لیدر این جریان. ندیدید توی بنر تو سر صلح ابراهیمو ترام جلو جولانی فلان؟ کدام ورژن سفیانی، همزمانی که ورژن حسینی میجوشد. این بر اربعین، اون بر سریال معاویه. چه همزمان؟ حالا قطعیت دارن همین است؟ خیر. قسم از عباس میخوریم؟ من نمیخورم. نبود که نبود. الان مطرح عراق هم جمع کنه. بله دقیقاً مطرحه. دقیقاً الان بحثش اینه که ما همشون رو زدیم، فقط عراق مونده. الان چه بحثی تو عراق بابه؟ سر سریال معاویه دقیقاً بحث اسلام سفیانی و اسلام علوی. اهل سنت عراق نماینده مجلسشون اومد گفتش که والا امام حسین هم شما مردم کوفه نجفی رو کشتید. جوابشون رو داد. دعوا بحث منطقه سنی نشین میگه میخوام جدا شم. منطقه سنی نشین کجاست؟ همون جایی که سفیانی میاد میگیره. همزمان یه اتفاقی میفته، فرات آبش کم شده، پرده برمیدارد از یه گنجی، دعوا میشه اونجا قرقیسیا.